دوستان عزیز، بعضی از اشخاص به خاطر توهین و تحقیر و رشخندی کردن به شعائر الله از دین اسلام خارج میشن. اگر مسلمان باشن مرتد میشن. آیت شریف الله سبحانه و تعالی میگه ولا ان سألتهم، و اگر از اینا پرسان بکنی لا یقولون انما كنا نخوض و نلعب، میگن که ما ساعتیری و خوشگذاری میکردیم. قل اب الله و آیاته و رسوله کنتم تستهزئون، بگو برشان آیا شما به الله و آیات الله و رسول الله استهزا میکردین؟ لا تعتذروا، عذرخواهی نکنید. قد کفرتم بعد ایمانکم، شما بعد از ایمانتان کافر شدین. نماز یکی از شعائر الله و جماعت یکی از شعائر الله هست و کسی که بالایان استهزا میکنه بدون شک از دایره ایمان خارج شده، مرتد میگردد. خانمش بالایش طلاق است، در ادیره مسلمان دفن نمی شود و در جهنم به همراه فرعون و هامان و شداد و نمرود حشر خواهد شد.